به نام خدا. به مقاله 7 رسیدیم و این مقاله رو تحت عنوان فراق و وصال ارائه میکنم و در ادامه کار اگر اجازه بدید توضیحاتی رو هم خدمت شما ارائه خواهم کرد. فراق و وصال. فرد شیگرا یافته‌های ذهنی خود در فضای شکلی را به شی یا ابژه نسبت می‌دهد و مفاهیم انتزاعی به دست آمده را در حد مشخصات یک ابژه تقلیل می‌دهد. ولی فضای شکل از دید ناظر پیوسته در حال تغییر و تحول تدریجی یا دفعی است. بنابراین دیر یا زود انسان شیگرا دچار فقدان کلی یا جزئی نمایش ابژه‌ها در فضای شکلی خواهد شد. حال او دچار فراق یا هجران شی یا اشیاء مورد نظر خود است. مشخصه این مرحله حس ناکامی، آشفتگی و عدم تعادل فکری و روانی و تلاش بیهوده جهت بازگشت یا بازیابی فضای شکلی مورد نظر است. گویی او طالب وصال منظره‌ای است که از ابتدا خود به صدها زبان گفته بود که ماندنی نیست. فرد ذهنگرا مفاهیم انتزاعی به دست آمده را به فضای بیشکل ذهن خود نسبت می‌دهد و در اولین قدم ناپایداری فضای شکلی را پذیرفته است. پس در صورت تغییر در ابژه یا فقدان آن به ذهن خود تکیه خواهد کرد. او نیک می‌داند پس از این آشفتگی مقطعی فضای شکلی دوره جدیدی از آرایش ابژه‌ها نمایان خواهد شد. با این حال فرد ذهنگرا نیز دچار فراق یا هجران یا طلب وصال خواهد گردید. او در بازگشت از فضای انتزاعی کسب مفاهیم و ورود به فضای شکلی با ملال و آزردگی روبرو می شود. اما همین درد فراق از مقام اسم و آگاهی باعث آزادی او از تعلقات شکلی و تلاش مستمر برای وصال مجدد می گردد. خب به بخش توضیحات و تفسیر این مقاله می رسیم. فرض ما در این مقاله به این صورت هستش که دو فرد رو، یکی شیگرا و دیگری ذهنگرا رو در روبروی یک تجربه قرار بدیم. صحنه ای رو هر دو دارن میبینن که ابژه یا ابژه‌هایی روبروشون قرار گرفت و حالا هر دو میخوان نسبت به اتفاقی که در صحنه اتفاق میفته واکنش نشون بدن. نکته کلیدی در فضای این صحنه تغییر ابژه‌هاست. یعنی مشخصات اونها در حال تغییره. خود شما هم چنین تجربه‌ای رو دارید که اشیایی که روبروتون هستن، مناظری که روبروتون قرار گرفته دارن تغییر میکنن، تحول پیدا میکنن. ممکنه این تغییر و تحولات تدریجی یا دفعی باشه. واکنش یک فرد شیگرا که یافته ها رو همیشه به شی نسبت میداد چه خواهد بود؟ بدیهی است که وقتی صحنه رو از دست بده دچار یک فقدان میشه. احساس میکنه که اون شرایط آن چیزی نیست که او عادت کرده با آنها روبرو بشه. حس ناکامی به او دست میده. آشفته میشه. اون تعادل فکری و روانی که داشت رو از دست میده. و میدونید که غالب این افراد دائما تلاش میکنن به هر صورت ممکن صحنه رو به شرایطی که در اول مورد نظرشون بوده برگردونن و این تلاش بیهوده است. درس بزرگی که این مناظر به ما میدهند همون تغییراتی است که میدهند و اینکه به صورتهای مختلف به ما یک پیام رو منتقل میکنن. ما ثابت نیستیم. مفاهیمی که شما از ما میگیرید مهمه. خود ما ارزشی نداریم به عنوان اینکه مورد تعلق فکری شما قرار بگیریم.
در مقابل فرد ذهنگرا که تمامی تکیه خودش رو به ذهن داره و مفاهیم انتزاعی که به دست میاره رو به ذهن خودش میسپاره و نگهداری میکنه، خیلی زود میفهمه که این فضای شکلی ناپایداری داره و اون نباید دل به فضای شکلی ببنده. پس اگر تغییری هم به وجود بیاد، با فرضی که در ذهن خودش داره خودش رو آماده میکنه که تکیه خودش رو روی ذهن قرار بده. او به زودی در میابه که این آشفتگی ها مقطعی خواهند بود و هر بار آرایش جدیدی از اوبژه ها روبروی او قرار میگیرن که همین موضوع باعث میشه که او بتونه فضای ذهن خودش رو در آرایش های مختلف یک بار دیگه بازنگری کنه و افکار جدیدی رو تولید بکنه. افرادی که ذهنگرا هستن نیز اونها هم دچار فراق یا درد وصال میشن. چرا؟ چون وقتی از اون فضای بیشکل ذهن خودشون به سمت فضای شکلی برمیگردن، خودشون رو روبروی صحنه‌ای میبینن که اون صحنه ما قبل نیست، صحنه‌ای که قبلا دیدن نیست. دوباره این نکته برای اونها روشن میشه که باید برگردن به فضای ذهنی خودشون. اینجا پایداری وجود نداره، اینجا جایی نیست که بخوان به اشیا دل ببندن. پس همین یاد کردن نکاتی که گفتم اونها رو با یک دردی آشنا میکنه، درد فراق یا طلب وصال. میخوان برگردن به همون جایی که فضای آرامش اونهاست، فضایی که در اونجا میتونن از تعلقات شکلی فاصله بگیرن. خب بهتره که به جمع‌بندی مقاله بپردازیم و این سوال رو مطرح کنیم: آیا در فضای شکلی یک فردی که ذهنگرا هست، فردی که ما دوست داریم آنگونه زندگی بکنیم، شبیه او زندگی بکنیم، آیا او در تغییراتی که در اطرافش داره به وجود میاد دچار آشفتگی نمیشه؟ دچار حالتهای فکری و روانی نمیشه؟ جواب این هستش که بله، او هم چنین مواردی رو تجربه میکنه. نکته مهم در بحث توقف در این آشفتگی هاست. افرادی که شیگرا هستن مدت توقفشون در این عدم تعادل فکری، در اون آشفتگی های فکری مدت زمان زیادی هست. نمیخوان باور کنن که اون اشیا، شیها، آن مناظری که میدیدن به کناری رفته و دیگه اون مناظرهای قدیمی وجود ندارن. این عدم پذیرش هست که کار رو بسیار سخت خواهد کرد و میبینید بارها که اونها تلاش‌های آنچنانی انجام میدن که دوباره برگردن تو همون فضاهای شکلی. اما یک فردی که ذهنگرا هست تکیه به ذهن خودش داره، یادگارهایی در ذهن خودش داره، مفاهیم رو در اونجا نگهداری کرده، ارزش‌ها رو به اون مفاهیم میده. پس اگر دچار آشفتگی مقطعی بشه، مدت زمان وقوفش در این دوره آشفتگی کوتاه خواهد بود. امیدوارم که با بررسی این مقاله شما هم به این نتیجه برسید که بهترین کاری که ما میتونیم انجام بدیم این هستش که تبدیل بشیم به یک فردی که اهمیت بیشتر رو به ذهن خودش میده. دعوت میکنم شما رو که در پایان این برنامه به این موسیقی توجه کنید.